درود دوباره به شما بینندگان خوب شبکه من و تو. خیلی خوشحال هستم که در کنار خانم دکتر نهضت فرنودی با شما هستم. از ایشون بسیار تشکر میکنم که بلا فاصله که وقتی که رسیدن به لندن تشریف آوردن استودیوی ما. واقعا بهتون خسته نباشید میگم. مرسی که دعوت ما رو پذیرفتید. سپاسگزارم. من هم در این شرایط سخت که هموطنانم در داخل کشور با بیم و هراس و احساسات دوگانه‌ای زندگی میکنن، با همین شکل و شمایل فکر کردم اگر میتونم کمکی بکنم برای التیام بخشیدن به وضع روحی اونها، اینجا خدمتتون باشم. کار بسیار خوبی کردید. من مطمئنم که هموطنانمونم مثل مایی که اینجا داریم زندگی میکنیم تو این شرایط جنگی خیلی دچار تضادهای مختلفی شدن. یعنی مثلا بخوام بگم این روزها یه تضادهای درونی هست. مثلا ما خودمون وطن پرست میدونیم، نگران ایرانمون هستیم، نگران وطنمون هستیم، دلمون با مردم ایرانه، ولی از اون طرف وقتی میبینی یه حکومت داره ضربه میخوره، یه حکومتی که این همه سال ما رو سرکوب کرده، یه جور احساس خوشحالی، رضایت. حالا من خودم خیلی مثلا حتی خیلی جاها خیلی ذوق کردم ولی حتی جرئت نکردم، نرفتم به جای بنویسم آخ چون مثلا اینایی نکردم، یعنی برای اینکه میگفتم از اون برم خب شرایط جنگیه. من واقعا سوالی که ازتون دارم اینه، آیا این شادی از شکست حکومت الزاما به خاطر اینکه میبینید تو فضای مجازی هم چه برچسبایی همه میزنن به همدیگه به معنای خیانت به وطنه، یا میتونه یه بخش از این واکنش طبیعی به این ظلم و سرکوب باشه؟ ببینید، من فکر میکنم بهترین کاری که میتونم بکنم اینه که به عنوان یک روانشناس اول یک مثالی رو بزنم که وضعیت ما رو یه خورده بتونه روشن‌تر کنه. ما در خانه‌های خشونت، یعنی در خانه‌هایی که اعضای خانواده از دست پدر بیمار یا مادری بیمار یا پدر و مادری معتاد یا پدر و مادری خشن که لحظات زندگی و عمر اون بچه هاشونو و آزادی هایی که اون بچه ها میتونن داشته باشن جزء حقوق اولیه‌شونه، اینا رو از اونها میگیرن، ما چه میکنیم؟ ما معمولاً میایم میگیم که مادامی که اینا در این خانواده هستند، این بچه ها جز مشتی بیمار و آسیب دیده و رنجور روانی و روانپریش بار نمیان. بنابراین حالا اگر همسایه ها توشون افرادی پیدا میشن که ما واقعا دوستشون نداریم، من فکر نمیکنم هیچ کسی نیتانیاهو رو دوست داره، ولی با کارهایی که کرده و ستمهایی که در منطقه در 30 سال انجام داده، ولی ما حتی یک کسی، یک قلدری تو محلمون هست که دوست نداریم، ولی سر به زنگاه اگر این قلدری ها اومد یقین بابامونو گرفت و پلیس صدا کرد، بابامونو داد دست پلیس و از خونه بردن، یا مادر مریضمونو داد دست پلیس از خونه بردن، اون وقت ممکنه یه آموزگار از مدرسه یکی از بچه ها یا یه زن همسایه مهربون برگرده بیاد تو این خونه و فکر کنه که اولا این بچه ها باید این تضادی که تجربه میکنن از اینکه باباشون رفت و اینا ذوق کردن، مادرشون رفت و اینا ذوق کردن، به دست قلدر محله رفت و اینا ذوق کردن، از این احساس شرم و گناه رها بشن، به دلیل اینکه الان یه فرصتی برای اونا به وجود اومده و یه موقعیتی فراهم شده که اینها دیگه اون ظلم و ستم و خشونت دائمی و تحقیر و ترس و وحشت رو نداشته باشن. اما بعد از این مثال بذارید من یه مبحث روانشناسی عمیق‌تر رو مطرح کنم. یه چیزی در روانشناسی اجتماعی هست به اسم cognitive dissonance یا شناخت‌های ناهمگون. شناخت ناهمگون یه مثالش رو اگر بزنم مثل اینه که یه پزشکی که تمام اطلاعات رو راجع به اینکه سیگار سرطانزا هست داره، ولی از طرفی
خودش از سالهای قدیم معتاد به سیگاره و نمیخواد من دست بده، میخواد این سیگاره رو بکشه. ولی دائم این شناخت ناهمگون، شناخت ناهماهنگ در ذهنش یه تنشی به وجود میاره. متاسفانه وقتی که ما این دو شناخت ناهمگون رو کنار هم داریم، مغز ما چون دلش میخواد به حالت آرامش و هارمونی برگرده، متاسفانه ما یه سری از داده ها رو میتونیم سرکوب کنیم به نفع یک طرف از این شناخت. چرا؟ چون وقتی شناخت یک سویه میشه، ما مغزمون آرامش میپذیره. حالا در این شرایطی که ما داریم در ایران، اون وقت این کار یک سویه شدن شناخت، اگر سویه بد رو، سویه مضر رو، مثلا اون پزشک بره یه عالمه مقاله پیدا کنه راجع به این که نه خیر سیگار، چرچیل تا 90 سالگی سیگار میکشید و سرطانم نگرفت. نه، این تحقیقا میگن این سیگارایی که این فیلتر رو داره سرطان نمیاره. به این ترتیب یک سویه کرد برای اینکه راحت سیگارشو برداره بکشه و حالشو ببره. حالا ما مردم ایران چه در خارج باشیم چه در داخل، باور کنید ما که در خارج نشستیم، درسته که صدای بمباران رو نمیشنویم، درسته که انفجار رو نمیبینیم، درسته که در دود اونجا نیستیم، درسته که در جاده ها و هایوی ها نموندیم، نمیدونم مشکلات دیگه نداریم، اینا همش درست. اولا ما به اینجا نه پی حشمت و جاه آمدیم، از بد حادثه اینجا به پناه آمدیم. این در درجه اول. دومش هم اینه که من نزدیک 50 سال در خارج از ایران زندگی میکنم. ثانیه‌ای دلم از حال وطنی که خانه منه غافل نیست. بنابراین ما هم اینجا دستی دور ولی درون آتش داریم. حالا شما از نزدیک میبینین اندازه ما نمیترسیم. بنابراین ما هممون در همین شرایط مشابه و مشترک هستیم. اما چیزی که منو نگران میکنه اینه که تو این تضادی که الان شما به قشنگی مطرح کردید که ما از یک طرف گرفتار حکومتی هستیم که 45-6 ساله بهترین فرزندانش رو از بین برده، آزادی ها رو گرفته، حالا همه بلاهایی که به سر ما آورده. از یه طرف دیگه وطن پرستیم، ایرانی هستیم، چون ایران نباشد تن من مباد. هیچ وقت ایرانی از مهاجم خارجی استقبال نکرده. بنابراین ما نگاه کنید الان برای اینکه تو این دو شناخت ناهماهنگ یک تصمیم گیری درست کنیم، باید اول بیایم واکاوی کنیم هر کدوم از اینا رو. ببینید شما، وطن فقط خاک که نیست، دیوار و در و نمیتونم درخت و کوه که نیست. وطن اون جایی است که ما باید توش آزادی تجربه کنیم. وطن اون جایی است که ما باید احساس امنیت کنیم. وطن اون جایی است که ما باید در ساختنش دخالت داشته باشیم. وطن اون جایی است که برای تصمیم گیری های کلانش باید مشارکت فعال داشته باشیم. وطن اون جایی است که ما باید بتونیم بچه‌هامون رو برای فردای ایران توش پرورش بدیم. نه اینکه بچه‌هامون اگر رفتن تو خیابون گفتن قیمت بنزین گرونه با گلوله روبرو بشن. وطن معنی داره. وطن یعنی اون ملتی که در یک سرزمین زیر یک قوانین هستند که هر وقت این قوانین به مصالحش نبود بتونن اونو تغییر بدن. آیا ایران ما الان چنین حکومتی داره؟ آیا اینا از روز اولی که اومدن اول گفتن ملت نه امت، بعد امت هم امت اسلامی، بعدم از روز اول این همه ذخایر ملی ما رو صرف کشورهایی کردن که به هنگامی که اونها مایلن در خدمت اونا باشن که اونا رو هم خوب از دست دادن. من فکر میکنم آقای خامنه ای برای لبنان پدرتر بوده تا برای ایران، برای غزه پدرتر بوده تا برای ایران، برای یمن پدرتر بوده، برای سومالی پدرتر بوده تا ایران.
و از دهن بچه های خودش گرفته و به اونجا داده بدون اینکه موافقت ملت رو داشته باشه. هنوزم دیر نیست. هنوزم امروز حکومت ایران بیاد آزادانه با نظارت بین المللی از مردم داخل ایران یک رفراندوم کنه و بپرسه آیا شما با سیاست-های امروز ما موافقید؟ نه دیروزم دوباره ایشون چند روز پیش که حالا تو اون جایی که قایم شدم باز اومدن گفتم فلسطین مهمتره. خیلی من که نشنیدم، ولی به هر حال بنابراین این حکومت ما حکومت ملی ایرانیان نیست. نه به حاکمیت ملی تن در داده، نه به آزادی تن در داده و نه به استقلال ایران اهمیت داد. یادتون باشه حتی در اون روزهایی که این انقلاب در سال 57 داشت میرفت میگفتن استقلال، آزادی، بعد حالا جمهوری اسلامی رو هم سرش گذاشتن. عیب نداره. کجاش جمهوریه؟ نمایندگان مجلسش با انتخاب مردم میرن، نمیدونم مطبوعاتش آزاده، رادیو تلویزیوناش آزاده، نشر آزاده، احزاب سیاسی آزاده. بنابراین ما وقتی اینجوری تجزیه تحلیل بکنیم اون وقت میفهمیم که ما در خاک وطنیم، اما حکومتی که ما انتخاب کرده باشیم که اون زندگی رو که ما در این وطن میخوایم برای ما به وجود نیاورده. ما سهمی در گردانیدن و چرخیدن این وطن نداریم. چرا جوونا دسته دسته از ایران میان بیرون؟ چون گرفتار عجز یادگیری شدن. عجز یادگیری شده یعنی اینکه تلاش بکن و به نتیجه نرس، بعد در عجز یا هدفت رو وامیدی یا محلت رو ترک میکنه. بنابراین امروز این تضادی که بین دو شناخت ما هست، به نظر من روانشناس در تجزیه و تحلیل و واکاوی دقیق ما میتونیم ایرانی باشیم، ایرانی وطن پرست باشیم، به آینده کشورمون بیاندیشیم، خیرخواه امروز و فردا و نسل‌های آینده ایران باشیم، ولی همزمان خوشنود باشیم از اینکه اسرائیل به خصوص اماکنی رو که این حکومت در این سالها بنا کرده که با ملت خودش در درجه اول بستیزه و سپس به نفع اسلام رادیکال در جهان برای امت اسلامی خدماتی انجام بده، این مراکز رو داره از بین میبره، مراکز قدرت رو از بین میبره. و من متاسفم که حدود 800-900 نفر ایرانی از بین رفته، ولی طبق یه گزارشی که در یک نشریه انگلیسی دیدم اکثر این 56 تا زن و بچه‌ای هم که از بین رفتن در محلی بودن که به این فرماندهان حمله شده، نه به مردم کوچه و خیابان. و حالا من فکر میکنم این تضاد بین این دو شناخت ناهماگون باید اینگونه حل بشه که ما ایرانی هستیم، وطن پرست هستیم، برای ایرانمون آبادی و آزادی طلب میکنیم، ولی خودمون زورمون به این قولی که 45 ساله به سر ما سواره نمیرسه و الان دیگرانی که دوستشان هم نداریم دارن به ما کمک میکنن که شاید این رژیم تغییر کنه. فردای تغییر رژیم اگر یک هواپیمای اسرائیلی، یک هواپیمای آمریکایی از فضای آسمان ما بخواد عبور کنه، اون وقته که همه ما باید یک دست و یک پارچه بگیم ما مملکت خودمون رو خودمون اداره میکنیم و احتیاج به کمک شما نداریم. ولی تا اون روز بین ما و آزادی یک دیوار تاریک ضخیم استبداد دینی وجود داره و ما از این غافل نباشیم. و یه نکته رو که بگم اینه که الان اگر به هر شکلی که ملت خودشون میدونن، الان این کار از دست من بر اومده که اومدم اینجا، از فرودگاه رسیده بیام اینجا و این مطلب رو
مطرح کنم. یکی از عزیزانم گفت آخه دکتر جان فکر میکنی با این حرف تو این آتیشی که در ایران خاموش میشه؟ گفتم نه، جنگل آتیش گرفته بود، گنجیش که به منقار خودش یه قطره آب از اقیانوس میگرفت میآورد میریخت تو این آتش. ازش پرسیدن که تو فکر میکنی با این تلاش تو آتش خاموش میشه؟ گفت نه، ولی از دست من فقط همین برمیاد. از دست منم این برمیاد که به این گرفتاران در این تضاد روانی تجزیه و تحلیل کنم که پایه این تضاد شناخت‌های نادرستی است که احتیاج به تحلیل و بازبینی جدید داره و این کار رو باید زودتر کرد. قدر وقت در نشناسد دل و کاری نکند، بس خجالت که از این حاصل اوقات بریم. از حافظ. خیلی ممنون. حالا باز من از شما سوال دارم ولی یه سری تلفن داریم، اینا رو میریم جواب میدیم. من باز از شما یه سری سوال میخوام بپرسم. میریم الان به کانادا، تورنتو. آقای آرش، درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. سلام، درود بر شما. جناب آرش، شما خانواده در ایران دارید؟ بله، خانواده من در ایران هستند، ولی اگر که لطف فرمایید من یه چند دقیقه از زمان برنامه‌تون رو امیدوارم هدر ندم، ولی چند تا موضوع هست که دوست دارم هموطنای من، اونایی که قلبشون برای مام میهن میتپه، اونها به حرفای من گوش کنن. هر موقع که حس کردین صدای من داره قطع میشه یه چیزی به من بگین که من خودم آپدیت کنم. بله بفرمایید. اولین مورد، دوستان، اسرائیل مقصر نیست. این رو همیشه یادتون باشه. اسرائیل بیش از 80 سال داره میجنگه، خب، و اسرائیل اصلا در موضوع جنگ با ایران نبود. موضوعش این نبود. اسرائیل قبل از اینها خب داشت با فلسطین میجنگید و موضوعات دیگه بود. ایران بود که پا گذاشت وسط این بازی. ایران بود که گروه‌های نیابتی ساخت. ایران بود که خودش رو انداخت وسط و الکی برای هیچی شروع کرد میهن رو خرج کردن برای یک سری ایدئولوژی که واقعا بازنده بودن. پس اسرائیل مقصر نیست. نگاه دومی که داشته باشید به این موضوع اینه که اسرائیل نگاهش به جنگ مثل یک پروژه میمونه. نگاه اون به جنگ یک چیز، ببخشید خیلی ساده تر بگم، یلخی نیست که همینجوری بخواد چند تا موشک بندازه توی مقصد و مثلا بخواد به نتیجه برسه یا نرسه. اسرائیل خیلی دقیق میدونه کجا وایساده، میدونه کجا رو میخواد بزنه و یک برنامه‌ریزی خیلی منظم داره. نکته بعدی اینه که اسرائیل نمیتونه نیروی زمینی وارد ایران بکنه برای اینکه رژیم چنج اتفاق بیفته. خب به خاطر همین مردم باید آگاه باشن که در لحظه مناسب وارد زمین بازی بشن. حالا برم سراغ موضوع دوم. وقت و انرژیتون رو دوستان فقط و فقط صرف نزدیکان خودتون بکنید. شما به هیچ عنوان نمیتونید یک غریبه رو راضی به این بکنید که حرف شما رو بفهمه، چون اونا واقعا دارن از یه دیدگاه دیگه نگاه میکنن. ولی هر کسی روی نزدیکان خودش اگر زمان بذاره شاید بهترین نتیجه رو بتونه بگیره. مورد سومی که میخوام راجعش صحبت کنم اینه که بی‌محابا وارد میدون نشین. همینجوری یهویی نرید. ببین من سال 88 بودم، سال 98 بودم، سال 401 بودم و تنها اتفاقی که برای ما میافتاد به خاطر اینکه مردم خیلی بی‌محابا رفتن وارد میدون شدن، ما فقط چوب و چماق می‌خوردیم، عزیزانمون از بین رفتن و نمیتونستیم به نتیجه‌ای برسیم. خب پس فقط تنها کاری که بکنید اینی که خسته‌شون بکنید. نیازی نیست برید بیرون شعار بدید، فقط وارد میدان بشید، توی منطقه‌های شهری باشید و بذارید اینها با چشماشون دنبال شما بکنن، چون اونها دارن استرس میکشن و شما یه زندگی روتین و عادی رو تصور بکنید که دارید انجام میدید. اینجوری باعث میشید که نیروهای سرکوب اونها خسته بشن. اتفاقی که براشون میفته اینه که بعد از یه مدت واقعا دیگه شروع میکنن کم کم زمینگیر شدن. مورد بعدی اینه که بررسی میدانی بکنید. هر موقع ببینید، من الان واقعا خیلی ناراحتم که تو ایران نیستم، چون من فقط چند ماه اومدم از ایران بیرون و واقعا با تک تک سلولای بدنم از دست خودم، از دست خدا حتی خشمگینم که چرا الان این موقعیت باید اینجا پیش بیاد که من نباشم اونجا. ولی لطفاً با دوستانتون هماهنگی داشته باشید، بررسی‌های میدانی بکنید. اول ببینید که میخواید به عنوان مثال راجع به جنگ‌های کریکی تحقیق بکنید، ببینید چجوری میخواید به کجا شبیخون بزنید، چون شما هم باید به نوبه خودتون یک سری کارها رو انجام بدید. ببینید هر منطقه‌ای که میخواید برید سمتش، هر کاری که میخواید انجام بدید، دوربینا کجان، شما چجوری میتونید فرار کنید، مسیرهای در رو کجای، مسیرهای رفت کجای، مسیرهای آمد کجای. این خیلی موضوع مهمه که شما برای لحظات حساستون آماده باشید. آرش جان، بازم تلفن داریم. می‌خواستم بگم اگر میشه کوتاه یه جنبندی داشته باشین، چون میخوام تلفن‌های دیگرم بگیرم.
بگیرم. به روی چشمم حتما. فقط حواستون باشه هر جایی رو مردم خواستید برید سراغش، خواستید به لحظه‌ای که شاهنشاه داره به شما میگه که وارد میدان بشید، خب توی لحظه‌تون بدونید کجاها قراره برید و هماهنگی داشته باشید. به سخنای شاهزاده رضا پهلوی واقعا با دقت گوش کنید. تحت تاثیر پروپاگاندای حکومت اسلامی قرار نگیرید. شما خیلی بهتر میدونید که چه کسی در روز اول شروع کرد مردم ما رو کشتن. لطفاً کارمندا سعی کنید تا جایی که میتونید مشاغلتون تخلیه کنید. از تجزیه نترسید، چرا که در زمان رضاخان کبیر هم همین صحبت‌ها بود، ولی دولت مرکزی نمیذاره این اتفاق بیفته. بدونید که هیچ تجزیه‌ای قرار نیست رخ بده. با هماهنگی مردم و دولت مرکزی همه چی عالی میشه. آرش جان خیلی ممنون، مرسی، ممنون. با ما ببخشید تعداد خطا آخر رو بگم لطفاً. فقط یک جمله. آره همین یک جمله، معنی ائتلاف رو درک بکنید. درسته شاید بعضیا بیان بگن که آقا ما مثلا رضای پهلوی رو قبول نداریم، ما حکومت دموکرات میخوایم، ما نمیدونم شاهنشاه نمیخوایم، ما هستی. ائتلاف رو درک بکنید یعنی اینکه با هر پدرکشتگی که با هم داریم زیر یه بیرق با هم دیگه باشیم. بله مرسی، خیلی ممنون. من فکر می‌کنم ایشون خیلی به گفتمان و برنامه‌ریزی و پلن کردن اعتقاد داشتن و معتقد بودن. و یه چیز دیگه واقعا من خواستم بپرسم، این حرفی که الان ایشون زد فکر می‌کنم احساس خیلی‌های دیگه هم هست اینه که ولی بذار من یه تلفن بگم، ولی میخوام به این برگردم که ما خیلی اینجا میگیم که چرا ما اینجاییم، کاش مثلا ما الان ایران بودیم. درسته که حالا میدونم حالا ماها که نمیتونیم برگردیم، ولی خیلی این احساسو دارن. حالا بعد از شما میپرسم که با این احساس باید چیکار کرد، ولی قبلش بریم پیش آقای فریدون فرخزاد از انگلستان. درود بر شما، روی خط هستید. سلام علیکم. درود بر شما جناب فرخزاد. بله خیلی جناب فرخزاد، آیا شما هم من دوست داشتم اسم خودمو تینا یا سالومه بذارم، ولی شما واقعا دارین شغل آقای فرخزاد رو برای ما انجام میدید. شما لطف دارین. ولی من از شما میپرسم آیا شما هم دچار این تضاد احساس هستی که ما داشتیم راجع بهش امروز با خانم دکتر صحبت میکردیم، که از یه طرف نگران وطن و مردم باشید ولی از اون طرف خوشحال باشید از اینکه سران حکومت دارن یکی یا مقرشون از بین میره یا دارن کشته میشن؟ حتما همه ما این احساس رو داریم و من امیدوار هستم که ما برگردیم به اون جایی که پاره شدیم در 57، برگردیم به اشتباهاتی که داشتیم اونا رو ترمیم کنیم، برگردیم سر جای خودمون. نگاه ما باید اونا ما رو چالش نکنن، ما باید دموکراسی رو چالش کنیم. ما الان وقتی هست که بدونیم که سرمون اومده. وقتی انقلاب شکل گرفت گروه‌های تروریستی از تمام مناطق دنیا جمع شدن تو خونه ما با اونا رو الان بیرون کنیم. ما الان وقتی هست که تمام این مزدورایی که به خونه ما پناه آوردن و به ما حمله کردن و پناه نیاوردن، اشغال کردن کشورمون رو. اشغال کردن. بله. آره اشغال کردن. ما باید حتما برگردیم به حالت اول خودمون. ما تو اون چیزی که قوی هستیم بر رشد کنیم، تو فرهنگ، تو اقتصاد، تو هر چیزی که داغونمون کردن ما با شروع کنیم برگردیم به حالت اولیه خودمون. ما خودمون رو میتونیم پیدا کنیم. ما باید کسانی که در این آب و خاک منفعت میبرن و ما رو به این روز در آوردن، مخصوصا دولت‌های بیگانه مثل الان فرانسه، مکرون برای چی ناراحته؟ برای که این خودش اومده این سردسته خودش رو آورده در کشور ما پناه داده. ما باید حتما این دست اینا رو قطع کنیم. نه ایرانی‌ها راه خودشون رو پیدا کردن. ما همه باید بدونیم داریم چیکار می‌کنیم. نگاه کنید هر روز ما بریم سر کار، برگردیم و ببینیم هیچ نتیجه در زندگیمون اتفاق نیفتاده، این فایده‌ای نداره. این اصلاً کار ما رو به جای نمی‌کشونه. این اصلا ما رو به دموکراسی نمی‌رسونه. دموکراسی بذارید خانم دکتر می‌خوان یه چیزی بهتون بفرمایید. من داشتم فکر می‌کردم که اگر از وقت این برنامه، چون من روانشناس هستم، این گونه استفاده کنیم که افراد از اون جایی که حال دلشون در این روزها هست حرف بزنن و سوال بکنن، شاید اون چه که ما مطرح میکنیم به صورت یک روانشناسی دورای بحران به خصوص به عزیزانمون در داخل ایران کمک کنه. بله مرسی. مرسی آقای
من فکر میکنم میتونم یه جمله دیگه بگم؟ بفهم. من فکر کنم ملت ایران به روانشناسی و تراپی خیلی احتیاج دارن، چون که ما 40 سال 47 سال 50 سال نمیدونم 5 تا دکه هست الان در این حالت قرار گرفته ایم. الان نگاه کنید چقدر مراکز داره اسرائیل میزنه، هنوز تموم نمیشه. این لونه ها کی باید تموم بشه؟ این لونه های فسادی که دو کشور ما رو به این شکل در آورده کی باید تموم بشه؟ اسرائیل داره بهترین کار رو برای ما انجام میده. یعنی واقعا بزرگترین کار برای ملت ایران است. ملت ایران اشتباه نباید بکنن. یعنی یک بار برای همیشه ما برگردیم به ذات خودمون. به کوروش هم دیگه لطفا نگیم به خواب که ما بیداریم. کوروش جهانی فکر کرد، کوروش بود ملیگرایی رو گذاشت کنار، تا 40% از دنیا رو قبضه کرد. کوروش همه رو پس داد. ما باید ملیگرایی رو در قلب خودمون بزنیم برای بقیه جهان. همین کاری که نتانیاهو داره میکنه، همین کاری که ترامپ میکنه. بله، ما مرسی. باید دنیوی فکر کنیم. بله، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید جناب فریدون فرخشاه. خیلی خیلی شجاع هستین، خیلی دوستون داریم. مرسی، ممنون. وظیفه‌مون رو داریم انجام میدیم. خب خانم دکتر، من فکر می‌کنم همونطور که ایشون گفتم ما واقعا به یک روانشناسی هم فردی هم جمعی واقعا احتیاج داریم، اونم بعد از این 47 سالی که فکر می‌کنم به خصوص ماهایی که مثلا من که خودم تا 20 خورده سالگی فکر می‌کنم ایران بودم، هممون به نوعی سرکوب شدیم. حتی کسایی که خارج از کشور تروماهای جمعی داریم، یه سری اصلا اتفاقایی برامون افتاده، چیزایی دیدیم، مهسا رو دیدیم، 98 رو دیدیم، 88 رو دیدیم، همه اینا رو دیدیم. بندرعباس چند وقته بهشون اتفاق افتاد، متروپول رو دیدیم. هر چیزی که این مدت ما دیدیم فکر می‌کنم ما واقعا همونطور که ایشون گفتن واقعا به یه روانشناسی جمعی و فردی احتیاج داریم. بله، اتفاقا وزیر بهداری همین حکومت حدود 5-6 سال پیش اعلام کرده بود که وضعیت روانی ملت ایران به گونه‌ایه که ایران امروز 50,000 روانشناس و رواندرمانگر کم داره و فکر میکنم خیلی هم هنوز تخفیف داده بودن به نارسایی های وضعیت خودشون. بله، زندگی در بحران 2 تا کار با ما میکنه. یکی این که مغز ما رو برای استفاده از بهترین بخش مغز که پریفرانتال کورتکس است یا مغز پیشانی محروم میکنه و ما بیشتر با مغز هیجانیمون کار میکنیم و در مغز هیجانی خرد جمعی پایین میاد. این همون چیزیه که بهش شیدایی های جمعی میگن و شاید خود انقلاب 57 یکی از همین شیدایی های جمعی بود که به قول فوکو ما ملت ایران به یک خودکشی دست جمعی اقدام کرد. حالا الان تنها چیزی که من فکر میکنم این هست که ما یک سری بهداشت روان فردی رو باید رعایت کنیم که من اینا رو میتونم توصیه کنم به این صورت که اولا ما باید بدونیم در شرایط بحران خواب، خوراک و فعالیت‌های بدنیمون یعنی ورزش رو در کنار همه این شرایط باید حفظ کنیم. یعنی ما میبایست تلاش کنیم که به هر گونه‌ای که شده حتی با گیاهان آرام بخش و غیره خواب خودمون رو تنظیم کنیم. بدونیم که چون در شرایط بحران هستیم هر به اصطلاح آشغالی که دم دستمون میاد به جای غذا که تغذیه عصبی هست نداشته باشیم، غذای خیلی ساده بخوریم ولیکن مراقب این باشیم. و سوم این که تا جایی که میتونیم در بدترین شرایط فعالیت‌های بدنیمون رو کم نکنیم. من میدونم الان وقتی نیست، خودم هم در برج آج نشستم که بگم بیاین برین ورزشگاه ورزش کنین و فیتنس داشته باشین. نه، همین که توی خونه، دور خونه، توی کوچه، گروهی نکته آخر برای بهداشت روان فردی اینه که با افرادی بشینید و صحبت کنید که نسبتاً هم فکر و همراه شماست، چون این پیشگیری میکنه از جنگ و جدل شخصی و تحلیل رفتن انرژی شما، صرف انرژی شما برای متقاعد کردن کسی که حاضر نیست عقیده‌شو عوض کنه. من یه توصیه‌ام میکنم و اون این که از افرادی که فهمشون بسیار کم
و ایمانشون بسیار زیاده، خودتون رو جدا کنین. اونها نه اصلاح پذیرن، نه موضعشون عوض میشه، به دلیل اینکه اونا نیاز دارن در مغزشون با اون چیزی که هم هویت شدن حفظ کنن و به تمام ادله و نشانه های منطقی در رد نظر خودشون توجه نخواهند کرد. خیلی ممنون. میریم به فردیس تهران. خانم رضوان روی خط هستید. درود بر شما. خانم رضوان، شما در این شرایطی که الان هستید، الان داشتیم راجعش صحبت می‌کردیم، شما هم آیا دچار همین تضادها هستید؟ از این طرف نگرانید یا میترسید و از این طرف خوشحالید؟ درود بر شما سالومه عزیزم و خانم دکتر عزیز. راستش ببینید، اتفاقا من داشتم به همین موضوع فکر می‌کردم. توی چند شب گذشته که من طبق فرموده شاهنشاه شعار میدادم، میدیدم هیچ ریاکتی دریافت نمی‌کنم از محله و اطرافیان. اولش عصبی شدم، ولی بعدش فکر کردم که ما ببینید جامعه توی یه پارادوکس غم‌انگیزی قرار گرفتیم. هممون یه ور قضیه که غم‌انگیزه اینه که توی کشورمون جنگ زیرساختا داره از بین میره، خیلی تبعات بعدی داره. ببخشید زیرساختا داره از بین نمیره، زیرساختا داره از بین نمیره. طبق اطلاعاتی که در جهان آزاد منتشر میشه و پخش میشه، 90% آن جاهایی که خورده شده، ضربه زده شده، ربط داره به قدرت آهنین حکومت جمهوری اسلامی، نه زیرساختار. بله. منظورم اینه زیرساختای خود جمهوری اسلامی. زیرساختای خود جمهوری اسلامی که تبعاتی به هر حال برای ساختمان‌های اطراف اینا داشته و برای مردم کشور من داشته. منظورم اینه، وگرنه بله دقیقاً همینطوری که شما میفهمید. یه ور خوشحال کننده این دوست اینه که جمهوری اسلامی توی نابودی، یعنی توی این همه سال، این همه ما زحمت کشیدیم، ریختیم تو خیابونا، هر کاری که کردیم، خون دادیم، چشما کور شد، تیر خوردیم، هر اتفاقی که افتاد هزار عزیز رو از دست دادیم، ولی توی ضعیفترین حالت ممکنشه. خب من این پارادوکس احساس میکنم یه شوک به مردم داده و حالت فریز گرفتن و یه ذره طول میکشه. من در حضور خانم دکتر نمیخوام جسارت بکنم این چیزا رو توضیح بدم، ولی یه خورده زمان میبره که از این حالت فریز در بیاد، چون اون موقع احساسات قاطی شده، نمیدونن، یه ذره گنگن، گیجن، نمیتونن حرکت بکنن. من مطمئنم، ولی با شناختی که از هموطنای عزیز خودم دارم و شما هم میدونید، مطمئنم خیلی خیلی زود این حالت از بین میره. مثل قیام مهسای عزیزم همه کشور خودجوش، همه شهرها خودجوش میان کف خیابون و اون تار و پود فرسوده یه ذره‌ای که مونده از این جمهوری ضحاک صفت آدمکش رو پاره میکنه و تموم میشه. و امیدوارم شما، شبکه شما تنها یه تیم حرفه‌ای و درجه یکی هستین که واقعا قابل اعتمادید برای همه ایرانیایی که من میدونم وطن پرستن و آدم‌های امنی هستید برامون. یه روزی رو دارم خیلی زود میبینم و خوشحالم از این موضوع که در کنار شما و با افتخار در حضور شاهنشاه عزیز رضا شاه پهلوی و ملکه مادر و سلسله پهلوی در کنار شما توی میدون شهیاد جشن آزادیمون رو بگیریم. مرسی، خیلی ممنون. ببخشید من یه جمله رو اینجا اضافه کنم. دوستان عزیزان، حتی اون دسته از شمایی که واقعاً حقتونه، نظرتون این باشه در بازگشت نهاد سلطنت به ایران، ولی صبور باشین، صبر کنین تا روزی که تکلیف حکومت آینده ایران پای صندوق‌های رأی مشخص باشه. همونطوری که
خود شاهزاده رضا پهلوی بارها اشاره کردن، ایشون رهبری دوران گذر رو بر عهده دارند تا رسیدن ایران به دموکراسی که در اونجا مشارکت مردم پای صندوق‌های رای نوع حکومت آینده ایران رو تعیین کنه و به نظر من مدیریت ایران آینده با یک تیمی و به گونه‌ای کثرت‌گرایانه که حضور تک تک نیروهای سیاسی و مبارزی که در این 45 سال خون دل خوردن و با این حکومت مبارزه کردند به اندازه سهم اقبال تاریخیشون در مدیریت ایران فردا مشارکت داشته باشند. همونطوری که خود ایشون بارها گفتن، از حالا نخواهید از شخص شاهزاده رضا پهلوی یک رهبر نمیدونم یگانه‌ای که دوباره پای هیچ فردی قندیل حاجت نیاویزید. بگذارید که در ایران همه نیروها به حیات سیاسی خودشون ادامه بدن. اقبال تاریخی و رأی مردم. الان خواستم یه سوالی که درباره بچه‌ها ازتون بپرسم. الان گویا پدافندا دوباره توی اهواز فعال شده. میخوام ببینم الان چه برخوردی باید با بچه‌ها داشت؟ بچه‌هایی که خب حالا مثلا ما خودمون جنگ ایران و عراق رو دیدیم، مقداری تجربه داریم، میدونم مادراشون اونا مقداری تجربه دارن خیلیاشون، ولی این بچه‌هایی که این صدای پدافندا رو میشنون، این صدای انفجار رو میشنون و میترسن، با اونا باید چه جوری برخورد کرد؟ بله، من یک سالی حدود 40 سال پیش 35 سال پیش یه تحقیقی داشتم راجع به عوارض جنگ بر کودکان. بنابراین همینطور که شما میگید این یک ترومای جمعی و پس ضربه‌های عاطفی شدیدی داره. ولی منم تو جنگ 6 سال بودم، جنگ ایران و عراق، و 2 تا بچه کوچیک داشتم. چیزی که خیلی مهمه و تعیین کننده است اینه که اگر مادر و پدر عواطفشون رو بتونن یا هیجاناتشون رو بتونن به طور منطقی به نسبت اون واقعی که داره اتفاق میفته تنظیم کنن، بهش میگن emotional regulation of adult، بزرگسالانی که کنار بچه ها هستن، و بعد با سرگرم کردن بچه ها به این که فقط تمرکز و توجهشون به حادثه بدی که در حال رخ دادن هست به اصطلاح نباشه. نکته دیگه اینه که بسیار کمک میکنه که اگر در شرایطی هستن که مقدوره، بچه ها رو خوابشون رو تنظیم کنن و از آن چیزهایی که آرامش رو اضافه میکنه مثل استقدوس، روغن استقدوس و غیره برای آرامش بچه ها استفاده کنن. طبیعت بسیار جای خوبیه برای اینکه بچه ها نوع امنیت رو جهانی که توش نشستن حفظ کنن. من نمیدونم طبیعت کجای ایران الان امنه، اما بردن بچه ها به طبیعت از چیزایی هست که کمک میکنه. مهمترینش واکنش پدر و مادر به هنگامی که خطر احساس میشه، چون اونها بر اساس واکنش پدر و مادر خطر رو اندازه میگیرن. بله. مرسی. بریم به تهران. خانم دکتر، خانم خدانور لجه‌ای از تهران روی خط هستید. درود بر شما خانم خدانور. اولا ممنون که از اسم خدانور استفاده کردید. شما برای ما بگید آیا شما هم دچار این تضادهای احساساتی هستید که از اون طرف نگران باشید و برای مردم، برای کشور، ولی از اون ورم خوشحال باشید به خاطر اتفاقهایی که داره میفته؟ سلام خدمت شما و خانم دکتر عزیزم. میخواستم خدمتتون عرض کنم روزی که ما تصمیم گرفتیم به خاطر پدر مادرم از تهران به کرج بیایم، خیلی شرایط تهران شرایط بدی بود، خیلی خلوت بود، سوت و کور بود، خیلی غم انگیز بود و من خیلی گریه کردم لحظه‌ای که داشتم ترک میکردم تهرانو. منتها
از همون شبی که بدترین احساس رو من تجربه کردم تا به همین الان انقدر از اتفاقاتی که افتاده تو این چند روز خوشحال هستم و احساس میکنم که نتانیاهو دوست واقعی ماست، نه خامنه‌ای که این همه سال ما را اذیت کردن، ما را شکنجه کردن، زندانی کردن، ثروتمون رو خوردن، روز به روز ما را فقیرتر کردن. و از همین تریبون میخواستم استفاده کنم خدمتتون بگم که خامنه‌ای تسلیم بشه. اول از همه ما جنگ دیگه نمیخوایم و اونا رو هم نمیخوایم. دوم این که میخواستم که بگم که خدمتتون اینم میخواستم اضافه کنم که توی دیوار یه اپلیکیشنیه که توی ایران خیلی کاربر زیاد داره. میخواستم تشکر کنم از تمام کسانی که خونه هاشون رو به رایگان تو دیوار آگهی کرده بودن، مخصوصا از ملت شریف سیستان و بلوچستان که تمام این سالها بیشتر از هر نقطه ایران زجر کشیدن و اذیت شدن و اونها هم آگهی کرده بودن و من تا اونجایی که تونستم تک تک اون تو ازشون تشکر کردم، ولی خب دیگه الان 2-3 روز این کارو نکردم. خواستم از این تریبون استفاده کنم. سوم این که میخواستم برای اینکه دلنگرانی های مردم یه مقداری کمتر بشه، البته من خیلی نگران نیستم بابت بعد از این ماجرا، چون ما توی یک نکبت مطلق زندگی کردیم و فکر میکنم هر اتفاقی بعد این بیفته شاید بهتر از اینی بوده که تا الان بر سرمون گذشته. میخواستم ازتون خواهش بکنم که راجع به بعد از این و اینی که مردم چجوری باید حق و حقوقشون رو بدونن و پاش واسن و تا زمان تشکیل یک دولت درست و درمونی که بتونن ایران رو مسئولیتش رو به عهده بگیره، تا اون زمان خواسته هاشون رو پیدا کرده باشن و در اون جهت در اون راستا مردم حرکت کنن که مثل انقلاب 57 همه معذرت میخوام ببخشید هیچ لفظ دیگه به ذهنم نمیرسه آچمز نشن و این آخوندا این تورپدر همه ما رو در آوردن و همه چی ما رو غارت کردن. اون اتفاق میخوام نیفته. فقط میخوام از این ازتون خواهش بکنم، مخصوصا از خانم دکتر نهضت فرنودی که یه مقداری در این رابطه، چون میدونم سواد سیاسی خیلی بالایی هم دارن، به ملت اطلاع رسانی بکنین و یاد بدین که ملت بتونن در اون راستا حرکت بکنن، طوری که مثل الان 5 تا نیاز اصلی ما که تامین نمیشه اونا سر جاش باشه. غیر از اون، جدا از اون، هر چیزی که لازمه یک زندگی نرمال برای انسان‌ها میتونه باشه، برای شناخت بدن راجع به اون به مردم و اینی که ما بلد باشیم که چجوری در این راستا حرکت کنیم. خیلی ممنونم. خیلی ممنون. به امید آزادی ایران، به امید جشن پیروزی که همه مردم توی خیابونا با همدیگه برقصیم و از خوشحالی همو در آغوش بکشیم. مرسی. خیلی ممنون. من در پاسخ به شما نکته اول رو بگم، نتانیاهو دوست کشور ما، دوست ما نیست. نتانیاهو رهبر لایقی برای مردم کشور خودشه. او برای حفظ و حراست از امنیت کشور خودش هر جایی که تهدیدی برای کشور او هست مورد به اصطلاح حمله و این قرار داده و الا ایشون نه خیلی پاک و پاکیزه است و نه دلسوز و مهربان برای ملت ماست. این نکته رو اول خانم دکتر با تمام احترامی که به شما قائلم و فرمایشتون 100% متینه، من ایشون رو در قیاس با خامنه‌ای عرض کردم. خب بله، خب ممنون. آره میگن آدم از دست مار قاشیه به عقرب جرار پناه میبره، شاید این باشه. بله. برگردیم به اون نکته‌ای که شما میخوایم من شما رو قطع میکنم که چارج نشید خانم خدانور، ولی صحبت‌های خانم دکتر مرسی، خیلی ممنون که تماس گرفتید. متشکرم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خداحافظ. اول نکته‌ای که اشاره کردید که به آگاهی‌های سیاسی من عقیده دارید، اینطور واقعا نیست. من یک روانشناسی هستم که به حکومت و سیاست از منظر آسیب یا کمکی که به بهداشت روان انسان‌ها میکنه نگاه میکنم. من با
دیکتاتوری مخالفم به دلیل اینکه به روان انسان آسیب میزنه. من با خشونت مخالفم به دلیل آسیبی که به روان انسان ها میزنه. من نه مطالعات سیاسی دارم، نه استراتژی سیاسی میدونم، نه ژئوپلیتیک منطقه میدونم، هیچ کدوم اینا. ولی در سن 31 سالگی خودم در ایران در زمان آقای خمینی به عضویت جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی در آمدم و این شرط با دستخط من در اون جمعیت که بزرگان سیاسی حضور داشتن، این تبصره با دستخط من در تاریخ باقی مونده که من گفتم جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی باید شامل جمعی از دلسوزان و مدیران و مدبران و معتمدان ملی باشه که بر نوع حاکمیت نظارت دائمی داشته باشند، مثل به اصطلاح جمعیت دفاع از حقوق بشر، مثل جمعیت‌های ولی شرطش چی باشه؟ کسانی که عضو جمعیت دفاع از آزادی حاکمیت ملی هستن هرگز نتونن وارد بدنه قدرت سیاسی بشن، چون به محض اینکه اونجا وارد شدید این آرمانخواهی با واقعیت گرایی و زد و بند قدرت یکی میشه. بنابراین توصیه من الان اینه هر گروهی در اصناف مختلف، تاکسیرانان، پرستاران، معلمان، قضات، کارگران، نمیدونم نظافتگران شهر، هر کدوم اینا در بین خودشون یه نفر دو نفر آدمی رو سراغ دارن که بهش اعتقاد دارن، میدونن دروغگو نیست، میدونن از این نمد برای خودش کلا نمیخواد، میدونن ایثارگره و میدونن خرد و فهمش جای درستی ایستاده و اینا یک جمعیت دفاع از آزادی و حاکمیت ملی تشکیل بدید و این اعضا رو اونجا بگذارید که بدونن برای مصلحت این مملکت الان چه باید بکنن و تردیدی من در این ندارم. سهم بزرگ مدیریت و گردانندگی در داخل کشوره، حتی اگر رأس دولت انتقالی در خارج از کشور باشه ولی قدرت حکومت آینده ایران در دست مردم داخل ایرانه. من همیشه میگم من به عنوان یه آدمی که از اون مملکت اومدم بیرون، این کلاهی که سرمه بالا میندازم اگر مردم ایران بعد از رسیدن به آزادی ایران به من اجازه بدن که بیام در داخل ایران و در حد توان خودم در یه گوشه‌ای یه کار معلمی رو آغاز بکنم، ولی مدیریت ایران در داخل ایران وجود داره و شکل خواهد گرفت. بله، بریم به هلند. خانم آریامهر، درود بر شما، روی خط هستید. خانم آریامهر، شما به ما بگید، از مسلماً تا الان صحبت‌ها رو میشنیدید، برای ما از احساس خودتون بگید، آیا شما هم این تضادها رو تجربه کردید؟ درود بر شما، وقتتون بخیر. وقت شما هم بخیر. من حقیقتا میخوام از احساسم بگم، نه ناخون برام مونده، نه پوست لب، نه خواب، نه خوراک. خیلی احساسای عجیب غریبی دارم. روز اول خیلی خوشحال بودم، حس انتقام درونم بود که انتقام این بچه‌ها گرفته شده و من خودم چون توی زمان اعتراضات ایران بودم، من به تازگی اومدم اینجا، خیلی حس انتقام درون من زنده شد و بعد خیلی نگران مردم شدم، ولی از جنگ ناراحت نبودم، خوشحال بودم. مثل یه بچه‌ای بودم که توی یه خونه خیلی بد، یه خانواده بدیه توی خارج از ایران و منتظره که یه خانواده خوب گیرش بیاد نجاتش بده. من یه همچین حسی داشتم و من مهمترین حسم در حال حاضر اینه که با همین اون اتفاقاتی که توی ایران دیدم و اومدم اینجا، نمیدونم گفتنش درسته یا نه، یه حس انتقام، نه یا نمیدونم، حس عصبانیت از قشر خاکستری و ارزشی دارم و نمیتونم باهاشون بحث نکنم، صحبت نکنم و وقتی که باهاشون بحث میکنم و صحبت میکنم بیشتر از قبل حس تنفر از مردم پیدا میکنم، بیشتر عصبی میشم
و حس میکنم که و ماهایی که مهاجرت کردیم حس میکنم میگیم که خب ما اینقدر از سنمون به خاطر قشر خاکستری و ارزشی درون ایران از بین رفت و ما اینجا مجبوریم که خیلی چیزای دیگر رو تحمل بکنیم. خودتون اینجا هستین، آدمای ریسیست اینجا میبینید، خیلی وقتا در حقتون ممکنه ظلم بشه و میگی که من توی کشورم این همه عذاب دیدم و توی یه کشور دیگه اومدم، الان فرصت هست، موقعیت هست، ولی بازم این مردم به خودشون نمیان و ما باید باز هم عذاب ببینیم. من موندم اصلا چرا ما هم در ایران عذاب دیدیم هم خارج از ایران و این حس تنفری که من از قشر خاکستری و ارزشی رو میگیرم نمیتونم در درون خودم بکشم و بگم که باهاشون. خانم دکتر داشتن اون موقع صحبت میکردن، گفتن که با کسی که نمیخواد بفهمه بحث نکنید، ولی من نمیتونم، چون میگم این همه سال سکوت ما رو به اینجا رسوند. یک نفر باید حرف بزنه، حتی در درون خانواده خودم، فامیل خودم باید میگن از درونتون شروع بکنید دیگه، درسته؟ من میخوام از درون شروع بکنم، ولی میبینم که بیشتر عصبی میشم، تنفرم از مردم بیشتر میشه و واقعا این احساسات، واقعا حس میکنم بچه‌هایی که خارج از ایرانن این حساسات رو بیشتر تجربه میکنم. ما اینجا بیشتر عذابیم. میدونید چرا؟ چون اینجا هم خارجی ها ممکنه خیلی با اون بد رفتار کنن، قلبت ایران، خانوادت ایرانه. من نمیتونم به شخص اینا رو درون خودم کنترل بکنم و خیلی احساسات عجیب غریبی درونمه و این حس خشم و انتقام و تنفر چه نسبت به حکومت چه نسبت به قشر خاکستری و ارزشی بیشتر منو داره آزار میده. مرسی، ممنون که احساستون رو با ما در میون گذاشتین خانم آریامهر. من کاملا درکشون میکنم. من خیلی پیام گرفتم خیلی از کسایی که تازه مهاجرت کردن. خب اوایل مهاجرت خیلی کار سخته، به خصوص 1-2 سال اول تا جا بیفتم. میگم ما تازه مهاجرت کردیم، هنوز اینجا درست جا نیفتادیم. همین اتفاقی هم تو ایران افتاده و چجوریه که حسای اینجوریه که انقدر یا سیاهه یا سفیده و این حسی که الان این هموطن نازنین هم داشت، خانم آریامهر داشتن میگفتن، یه ذره برای ما راجبش صحبت میکنیم ببینیم چرا اینجوری میشه که الان خود منم بعضی وقتا وقتی توی مثلا فضای مجازی یه در میبینم عصبانی میشم، میگم مثلا نگاه میکنم حالا میبینم واقعا ارزشی هم نیست، به قول شما همون قشر خاکستریه و من باهاشون درگیر میشم. خب یعنی واقعا نمیخوای بفهمی دشمن واقعیت کیه، دشمن اصلی کیه. یعنی این حس من کاملا درک میکنم ایشون چی گفتن. بله، ما باید اول یه واقعیتی رو بپذیریم و اون این که همه آدم‌ها دغدغه‌های ایدئالی ندارن. برای بعضی از آدم‌ها زندگی یعنی رفاه من و زن و بچم و امنیت من و خانوادم و یه محیط کوچکی که به من آرامش میده و اگر درش آشوبی به وجود بیاد به من درد میده. یه عده کثیری از مردم دنیا میتونن اینجا ایستاده باشن. حالا ما اسم اینا رو اگر میذاریم قشر خاکستری یا خانم هانا آرنت اسمشو میذاره قشر خاکستری، خب بذاره، ولی واقعیت اینه که یه واقعیت که وجود داره. نکته‌ای که ما چرا عصبانی میشیم به دلیل اینکه ما وقتی که تو ذهن خودمون یه موضع‌گیری سیاسی میکنیم یا یه موضع‌گیری عقیدتی میکنیم، در اونجا ما دنیا برامون تبدیل میشه به خودی‌ها و ناخودی‌ها. خودی‌ها اونهایی هستن که این موضع منو، این فکر منو تقویت میکنن و در کنارم هستن و به هم امنیت میشن. نخودی‌ها یا ناخودی‌ها اونهایی هستن که جلوی من مشکل به وجود میارن یا دردسر به وجود میارن. این وضعی که اسپلیت میکنه جامعه به سیاه و سفید در ذهن ما، به ما کمکی نمیکنه و انرژی های ما رو به سمت همین احساسات تخریبی فرو میبره. وقتی کورتیزول در بدن ما بالا میره که هورمون استرسه، خود ما کلیر تینکینگمون عوض میشه. یه مثال خیلی ساده به شما بزنم. من پریروز در اسپانیا در یه جایی بودم که اگر شرایط ایران اینجوری نبود، یه جایی بود که همه عمرم رویاشو داشتم برم اونجا رو ببینم، موزه پیکاسو، ولی تصادف افتاد با این شرایط و اینا و اصلا دیدم چشمم نمیبینه، حالم جوری نیست که بتونم
بفهمم در اطرافم چی میگذره. همونجا کنار خیابون تو جلوی بقالی نشستم و روی اینستاگرامم که میتونیم مشاهده کنین، دکتر فرنودی هست، رو اینستاگرامم یه پیام گذاشتم و پیامم این بود که همون از حال خودم حرف زدم و تقریبا پیامی که امروز گفتم این تضاد رو بین وطن پرست بودن و اینکه از دشمن دارید جانبداری میکنید، به اصطلاح حکومت فعلی جمهوری اسلامی رو خودی میپندارید که نیست و حکومت ایران برای فلسطین خودیه، برای یمن خودیه، برای سومالی خودیه، برای حزب الله خودیه، ولی برای ما ناخودیه. چرا؟ به دلیل اینکه ثروت رو از جیب ما ور میداره به جیب اونا میرسه، بچه های ما رو نابود میکنه، ولی برای اونا. الان تو این شرایط کشور ما رو یه پناهگاه براش نساخته، ولی در جنگ لبنان به هر خانواده میبره پول میده، انگار که این پولا رو آقای خامنه‌ای ارث پدر داشته آورده، الان هم اختیارش دستشه که تقسیم کنه. بنابراین اینو گفتم که این حکومت ما ناخودی هست. بعد چندین نفر اون وقت موقعی که هیجانی داشتم حرف میزدم یهو برگشتم گفتم که من الان حال خودم هم حقیقتش این جمله رو گفتم الان هر کسی که میخواد جلوی سقوط این رژیم رو به بهانه وطن پرستی بگیره داره خیانت میکنه به ایران، یا ندانسته یا دانسته. این جمله رو هیجانی گفتم. بعد تو کامنت هایی که اومده بود چندین نفر به من اعتراض کرده بودن که تو آدما رو همون خودت که میگی اسپلیت نکنین، دو شقه نکنین، خودت این کار رو کردی. متوجه شدم که درست گفتم. من در حال هیجانی آدما رو تقسیم کردم به این دو دسته که یا حمایت میکنید از وطن در برابر سقوط این رژیم، یا بنابراین خودم بلافاصله یه پست دیگه‌ای گذاشتم و عذرخواهی کردم از این اشتباهی که کرده بودم. حالا واقعیت اینه که ما نظریات عده‌ای بهمون نزدیکتره، نظریات عده‌ای کاملا متفاوته، نظریات عده‌ای هم میانه. پلورالیستیک بودن یعنی همین. پلورالیستیک بودن یعنی شما مشکلات خودتو، نظر خودتو، مخالفت‌های خودتو داشته باشی، کسی نتونه سرکوبت کنه، اون طرف مقابلم داشته باشه. ولی این نوع همزیستی مسالمت‌آمیز احتیاج به یک اهرم داره که اون اهرم آزادی بیان، آزادی احزاب سیاسی و آزادی وسایل ارتباط جمعیه. الان شما فکر میکنین اگر وسایل ارتباط، الان فکر میکنید اگر در ایران امروز یک رادیو یا یک تلویزیون ملی وجود داشت و واقعیت‌های پشت پرده رو پخش میکرد، فکر میکنید که چند درصد از مردم ایران فکر میکردن که بهترین اتفاق داره میفته که حکومت ایران از بین بره؟ ولی خب میکروفون، بلندگو، مطبوعات، بلندگوهای تو خیابونی، نمیدونم بگیر و ببند، زندان، همه دست این حکومته و او داره به ما میگه که هر کی طرفدار ما نیست خائن به وطنه. این نظریه رو نخرین، این نظریه رو باور نکنین. هر کی با جمهوری اسلامی مخالفه و خواهان سقوط رژیم ایرانه خائن به وطن نیست، بلکه وطن پرستیه که به تنهایی زورش نرسیده این قول و شیشه عمرشو به زمین بزنه و حالا از بیرون کمک وقتی میاد فکر میکنه که شاید به اصطلاح به یک نجاتی برسه. خب الان من هنوز واسه خودم هم الان سوال پیش میاد که شما بهشون گفتی اونا که طرف جمهوری اسلامی رو گرفتن خائنن. خب من الان این حسو دارم. من فکر میکنم اون کسی که الان وایساده و داره طرف جمهوری اسلامی رو میگیره، وقتی که میدونه که این حکومت چقدر آدم کشه، چقدر جنایت کرده، چقدر دزدی کرده، خب پس اون به نظر من خائن به وطنشه. نه ببینید، خب همین برای من خواستم توضیح. ببینید ما یه عده افرادی رو داریم که انقدر دل سپرده و انقدر جان بر کف اسلام هستن که میگن اصلا
ایران یعنی چی؟ آزادی یعنی چی؟ دموکراسی یعنی چی؟ الله اکبر. و این افراد خائن نیستن، ولی نوعی که به زندگی و به بیشتر آخرت فکر می‌کنید. مشکل از اینجایی شروع شد که دین سیاسی شد. دین واقعاً به قول زنده یاد مهندس مهدی بازرگان، دین وسیله‌ایه که منو با خدای خودم نزدیکتر کنه و موجب استحاله احوال من بشه و موجب کاستن از رذائل من بشه و افزودن به فضائل بشری. این کار دینه. ولی وقتی دین میاد سیاسی میشه، اون بنده خداهایی که فکر میکنن حافظین دین، حالا یه جمله های اینا میگفتن، نمیدونم نگهبانان حرم، از این مدافعین حرم چیزا خیلی اضافه کردن و گفتن. اونا به این افراد الان اگر به اعتراض بخوایم بکنین، اون میگه من اصلا با ایران و منافع ملی و آزادی و دموکراسی و اینا کار ندارم، من با اسلام کار دارم و اینا دارن یکی از پایه‌های اسلام رو تضعیف میکنن. اینو ما نمیتونیم بگیم خائن به وطنه. ما دوست نداریمشون و امیدواریم تعدادشون کمتر و کمتر و کمتر بشن و نسل‌های بعدیشون. من افرادی رو، من مراجعینی دارم، مریضایی رو دارم در آمریکا که اینا بچه‌هاشون خودشون جز کسانی بودن که خامنه‌ای و خمینی رو میپرستن، در حالی که بچه‌هاشون الان از من و شما رادیکالترن نسبت به این حکومت، به دلیل اینکه سفر کردن، خوندن، دیدن، به اسناد و مدارک مناظره کردن. شما فکرشو بکنید، بابک زنجانی بزرگترین دزد این حکومت الان اومده بیرون، نه فقط اومده بیرون عرض و اندام میکنه، بلکه راست راه میره از سرمایه گذاری های خودش حرف میزنه. آخه بابا تا کی؟ یعنی به قول اینجایا what does it take؟ چی باید اتفاق بیفته که شما طرفداران رژیم متوجه بشید که فریب دارید میخورید؟ چی باید اتفاق بیفته؟ بله درست میگیم. بیریم به آمریکا پیش خانم مهسا. درود مهسا جان، روی خط هستید. شما برای ما بگید، آیا شما هم مثل بقیه بینندگانمون دچار این تضادهای احساساتی شدید؟ درود به همه عزیزان، مخصوصا به مردمی که تو ایران هستن، صدای ما رو شاید بشنون شاید نشنون. درود به شما و خانمی که الان صحبت کردن، نمیشناسم ایشونو ولی نصف حرفای من زدن. بله خانم دکتر، یک سری افراد هستن الان دارن اینو، امریکا خیلی زیادن، چه تو دموکرات ها، چه حتی تو ریپابلیکن ها، چه حتی تو سیاست وایت هاوس، دارن میگن که بر علیه شاهزاده رضا پهلوی بدن. من شاهنشاهی نیستم، بزرگ شده بعد از انقلابم، بعد از شورش 57م، ولی ایشون من نمیگم کسای دیگه نیستن، هستن، ولی ایشون واقعا به نظر من تنها کسی است که میتونه کمک خیلی زیاد به ایران بکنه. ملت ایران ثروتشون رو دارن میخورن. اون هواپیمای 400 میلیون دلاری چقدر هدیه آقای خامنه‌ای بود به قطر، نه هدیه رئیس قطر. قطر 2 جزیره نفت شما رو گرفته، گاز شما رو گرفته. نمیدونید ثروت شما چجوری به هدر رفته. همین آمریکا خوشحال نیستن اگر که بخواد شاهزاده رضا پهلوی بیاد، برای اینکه واقعیت ها میاد، برای اینکه هدر شدن ها میاد 50 سال. چرا باید یک کشوری که هیچ چیزی پشت نمیشه گرفتن الان باید تو طلاق غذا بخورن و یک کشوری داشته زندگی میکرده به این؟ شما خامنه‌ای چه کار کرد؟ من اصلا باور نمی‌کردم وقتی میگفتن فوردو نه تنزینا، میگفتم میگه اینا چیه؟ دیدم صحنه ها رو. مهسا جان صداتون قطع و وصل میشه. مهسا جان صداتون بله خب دیگه فکر کنم صداتون رفت. اگه خواستید دوباره بیاید روی خط. خب نظر شما در مورد حرفایشون؟ بله، من فکر میکنم که نازنین نکات بسیار درستی رو مطرح کرد. خب ایشون جز اون کسانی هست که فکر میکنه اگر ملت پشت شاهزاده رضا پهلوی بایستن
اینکه دنیا فریاد میزنه آلترناتیو جایگزینی برای این حکومت نیست و به این بهانه حالا افکار خودشون رو به کدوم سمت و سو میخوان بکشونن، جلوی اون گرفته میشه. ولی باز من توصیم این هست که اجازه بدید همونطوری که خودشون اعلام میکنن ایشون مدیریت دوران گذر رو بر عهده داشته باشن تا تشکیل گروه‌هایی از معتمدین ملی و حتی گروه‌های مختلف سیاسی که اونها هم بتونن در ساختن ایران آینده سهم خودشون داشته باشن. بله، من یه سوال دیگه هم داشتم، اتفاقا اینی که نوشته بودن راجع به چیزایی که باز واسه تجربیات خودمون ما خارج از کشوری ها هستیم که در داخل کشور هم هست کسانی هستن مثل ما که خانواده هامون ایران ازشون جدا هستیم. در ایران هم خیلی پیش اومده که به ما زنگ زدن گفتن که من مادرم پدرم یه شهر دیگه هستم ولی من اینجا تنها هستم و این احساسایی که برای ما پیش میاد در دوران جنگ، ترس، وحشت، نگرانی، برای کسانی که از خانواده هاشون دور هستن شما چه توصیه میکنید؟ میگم از ایران هم خیلی زنگ میزنن خانواده‌هایی که بچه‌هایی که زنگ میزنن میگن اصلا پدر مادر من مثلا من موندم تهران اونا رفتن شمال یا من کالگشم، به خصوص الان خبر نداریم ازشون، خبر ندارن، ما خبر نداریم، یا اونا در ایران نمیتونستن برای که اینترنت ها قطع شده بود دیگه نمیتونستن با خانواده‌شون تماس بگیرن. اونا تو این شرایط باید چه کار بکنن؟ بله ببینید، ما باید اول از خودمون سوال باید بکنیم که دلواپسی، بیقراری، اشک و زاری، فریاد و خشونت یا اینا در عمل چه کمکی به ما میکنه؟ ما دارای یک مغز هستیم که این مغز با نوروترانسمیترهای درونی خودش به گفتمان مینشینه و از رخدادهای جهان بیرون معناسازی میکنه. بعد از اینکه معناسازی صورت گرفت ما احساس درمون به وجود میاد و اون احساس منجر به رفتار میشه و رفتار ما وارد حوزه رابطه میشه، چه رابطه فردی چه رابطه جمعی. بنابراین ما در رخدادها دخالت چندانی نداریم، در احساساتی که بعد از معناسازی ها به وجود میاد دخالت چندانی نداریم، در تبدیل شدن اون احساسات به رفتارها هم دخل و تصرفی نداریم و بقیه. تنها جایی که ما دخل و تصرف داریم این هست که ما معناسازی هامون رو از این رخدادها بتونیم کنترل کنیم و تغییر بدیم، معناسازی هامون رو تغییر بدیم. حالا این که بین ما و عزیزانمون دوری افتاده اضطراب انگیزه، اما اگر ما این گونه معناسازی کنیم که من بیرونم به دلایلی و اونها داخل هستن به دلایلی و ذهن خودمون رو بگذاریم که این رنجی که ما الان میبریم یک رنج با معناست. منظورم از رنج با معنا چیه؟ رنج معنا تاباوری انسان رو بالا میبره. مثل وقتی که ما عزیزی در بیمارستان داریم، در حالت عادی شب نخوابیم مریض میشیم ولی 12 شب پشت بیمارستان نمیخوابیم ولی هنوز تاب میآوریم. چرا؟ چون این رنج پرمعناست که بودن من پشت در اتاق به مریض من تو اتاق ICU امنیت میبخشه. حالا رنج پرمعنای جمعی ما الان چیه؟ ما برای آزادی ایران، برای رهایی از یک حکومت دیکتاتوری عبوس واپسگرای ارتجاعی تن به این روزگار دادیم. سهم ما از این رنج اینه که بر عهده داریم، این سهم ما از این رنج اینه. بله ممکنه اون 800-900 خانواده‌ای که عزیز از دست دادن داغشون الان خیلی عمیق‌تر از ماست، ولی مگر می شود چنین تغییر بزرگی بدون دادن هر خسارت؟ البته هر چقدر مشارکت جمعی در این رو در رویی با حکومت بالاتر بره، میزان خسارت یا میزان هزینه‌ای که حکومت میپردازه بیشتر میشه. ولی من مردم
داخل کشور رو اصلاً ملامت نمی کنم که الان تو خیابون ها نیستن و الان فریاد نمی کنن، چون من این سکوت و انزواشون رو یک نوع قهر ملی میدونم که این قهر ملی دو شاخه داره. یک شاخش از حکومت فعلیه، شاخه دیگرش از دخالت اجنبی در امور ایران و آسیب زدن به ایرانه. تای دلمون خوشحالیم که فقط اون هواپیماها میتونه بیاد این کارا رو بکنه. این مسئله غنیسازی 40 ساله به بهانه غنیسازی ملت ثروتمندی رو فقیر کردن. غنیسازی آخه کجای کار هستین؟ بچهای ما، جوانای ما در بیرون میدونن. اون روز یه جوونی 2 هفته پیش جوونی تو مطب من میگفت اصلا دکتر فرنودی الان مسئله غنیسازی با این سنترفیوژن و اینا اصلا معنی نداره، الان با کوانتوم کامپیوتیشن این کارا رو میکنن. کشور عربستان سعودی، امارات داره این کار رو میکنه. این فقط یه قوزی بود که آقای خامنه ای برای لجاجت و برای محکم کردن پایه‌های حکومت نظامی خودش به این مسئله چسبید. و الا ایران امروز آزاد بشه، 10 کشور حاضرن در ایران سرمایه‌گذاری‌های برابر بکنن برای اینکه در ایران 10 نیروگاه هسته‌ای به وجود بیاد با نظارت بین المللی، که چه اتفاق بیفته که از انرژی حاصل از اونها در ایران با استعدادی که تو هوش مصنوعی در بین جوانان ما هست، ایران بتوانه در هوش مصنوعی در فردای جهان صدای رسایی داشته باشه. آخه ما تا کی میخوایم ایران رو ویران کنیم که با آمریکا مخالفیم، با اسرائیل مخالفیم، با نمیدونم چی. مثل که از ایران یک تلفن داریم، اگر برای من بندازن چون من نمیبینم اینجا، لطفاً بندازین. بله، آقای نوید افکاری هستن از قزوین. درود بر شما، روی خط هستی. درود بر شما خانم سالم عزیز و همکار عزیزتون خانم دکتر. خیلی ممنون. به ما بگین لطفاً که شما هم همین احساسات رو داشتین این مدت، این تضادها رو داشتید این مدت، فکر کنم برنامه رو داشتین گوش می‌کردی. بله قطعا همینطور هست، ولی من برای یه صحبت مهمتری مزاحمتون شدم. اگه اجازه بدید من چند دقیقه صحبت بکنم. بفرمایید. مسئله اول این که خانم دکتر چندین دادن که رضا پهلوی چندین بارم صحبتایی که کردن عنوان کردن که به عنوان رهبر دوران گذار قرار هست که خدمت شما عرض شود که این وظیفه رو به عهده بگیرن. بخش بزرگی از جامعه ما الان به این سو هستن که شاید دیگه رهبری یک فرد رو نتونن قبول کنن و اعتقاد به این نداشته باشن یک فرد بعد از این همه سالی که ما خدمت که تاریخ داشتیم این شکلی که رهبری یک فرد شاید بتونه تک و توک خوب باشه ولی عمدتاً بد عمل کردن. و اینو من خواستم که عرض کنم که شما یه محبتی بکنید تو برنامه‌تون تکرار بکنید که اصلا شاهزاده رضا پهلوی چی رو داره عنوان میکنه و بخش بزرگی از مخالفت قشر زیادی از مردم اینه که نمیخوان دیگه این قضیه رو قبول کنه که زیر تحت رهبری یک فرد اجازه بدین من فکر میکنم بیننده‌های خودمون با تلفن‌هایی که این مدت زدن، یعنی من فکر میکنم برعکس حرف شما بوده، ولی اصلا اجازه بدید خود شاهزاده رضا پهلوی همیشه گفتن که فقط رهبری بله دوران گذاره و بعداً صندوق‌های رای، یعنی اصلا من فکر میکنم خیلی زوده، بعداً صندوق‌های رای نشون میده که مردم ایران میخوان به کدوم سمتی برن. احسن این بود که این دوگانگی تو جامعه ما اینی که این هموطنای ما زنگ میزنن آقا چه باید بشه که شما دست به یک کاری به یک عملی انجام بدید، این هست که این دوگانگی وجود داره که مردم شاید نمیدونن که الان قراره چه اتفاقی بیفته. شاید خیلی‌ها فکر میکنن که آقا قراره مثلا میگن آقای پهلوی بیاد دوباره شاهنشاهی داشته باشیم و یک نفر حاکمیت کنه.
الان اصلا شاهزاده رضا پهلوی تمام کنفرانساشون فقط درباره دوران گذار صحبت کردن. شما همینه که شما توی برنامه‌تون همینو خب شما الان اگر شما معترضید چرا الان اعتراض نمی‌کنید که فقط یک نفر حاکم اون کشوره؟ الان هم داریم اعتراض می‌کنیم خانم سالمه. شما که پیش ما کجا نیستین. چجوری اعتراض کردید؟ برای ما بگید لطفا. از سال 88 بنده توی تمام اعتراضا بودم، 96 بودم، 98 بودم، 1401 بودم، به اندازه خودم و دور و بریایی که خب الان چی؟ اندازه‌ای که توانم بوده تلاشمو کردم و من هم اتفاقا موافق شما هستم. منم تنها آلترناتیوی که میبینم آقای رضا پهلوی، ولی خیلی از دوستان دور و برم رو میبینم مخالف این قضیه هستن که آقا ما دیگه نمیخوایم تحت رهبری یک فرد باشیم. من اینو هی بهشون تکرار میکنم آقا ایشون هم اینو نمیخواد. ایشون هم میخواد فقط دوران گذار رو رهبری کنن و بعدش مشخص بشه که مردم چی میخوان. این که مردم آگاه نیستن. اینو از شما میخوام که تو برنامه‌تون تکرار بکنید که مردم متوجه این قضیه بشن که اصلا آقای رضا پهلوی فقط برای دوران گذار داره این کارو میکنه که خیلی زودتر به نتیجه برسن، مردم خیلی زودتر یک دست بشن. مرسی، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید. بریم خانم فرنودی نظرتون رو به من. نه بفرمایید. بگیرید خط بگیرید. بریم تورنتوی کانادا. آقای نادر درود بر شما، روی خط هستید. سلام خانم سالمه، درود بر شما. درود بر شما. خوب است صدا من دارین؟ بله صداتون رو دارم. شما برنامه رو نمیدونم گوش میکردید تا اینجا یا نه؟ احساسات شما همین طوری بوده از وقتی که این جنگی که به ما جمهوری اسلامی تحمیل کرد شما دچار تضاد شدید؟ بنده نخیر آنستی بگم من دوره تضادی نشدم چون که نمیدونم دوستان دیگه ما باید واقع بینانه صحبت کنم. اول از من که جواب دوست قبلیمون رو من بدم. اسم رهبری که میاد نه شاه مهم میایم اسمشو بذاریم، نه رهبر اسمشو میذاریم، نه رئیس جمهور اسمشو میذاریم، نه هیچ چه دیگه ای. یعنی شما الان بخواید هر حکومتی یا هر جوری حساب بکنی یک رهبر داره. حالا نخست وزیر میتونی اسمشو بذاری، رئیس جمهور اسمشو میتونی بذاری، رهبر میتونی، هر چی میتونی اسمشو شما بذاری، ولی یک نفر باید باشه. یک نفر که منتخب یک جهان، یک کشوره که ایشونه. شاهزاده رضا پهلوی منتخب میشه از ملت ایران که این دوره گذار رو بگذرونه و تو یک رأیگیری درست حسابی با هماهنگی کل جهان، سازمان ملل، هر چیزی که هستش یه رأیگیری بذاریم که نوع حکومت و دو شخص حاکم مشخص بشه. مگه شما میتونی بگید که آقا نه الان آمریکا یک رهبر داره، دونالد ترامپ مجلس سنا هستش که میتونه استیضاح کنه، میتونه قبولش کنه، میتونه حرفاشو قبول نکنه، ولی یک نفر هستش به نام دونالد ترامپ دیگه. ما هم هستش یه نفر به نام جناب آقای رضا پهلوی، ولی اسم نذارین روش. ایشون تنها آلترناتیو هستن و این دوگانگی رو نذارین توی ایرانیا بمونه. اینو در جواب ایشون من گفتم که ایشون بدونن که تکرار نشن، چون اینو من تو متاسفانه تو دوره‌وری خودم همه دارن اینو میشنوم، قبول دارم و من هر روز دارم با اینا جنگ میکنم که آقا اسم شاه، اسم هیچی نذارین روی ایشون. الان مهم نیستش که چه، ایشون مهمه که ایشون ارجحیت سیاسی داره که بیادش که خودش رو به عنوان یک رهبر تو دوره گذار مشخص کنه. ایشون هزار بار گفته مجلس مؤسسان داریم و غیره. بله خیلی ممنون. یه انتقادی کوچولی در خانم دکتر دارم. خانم دکتر ما هیچ نمیتونیم بگیم ما به شخصه و هم میتونیم بگیم من از این آدم بدم میاد، ما از این آدم بدمون میاد. این حرف قشنگی نیستش. مرسی از اول برنامه فرمودین که ما از نتانیاهو بدمون میاد. ما نیستیم. شاید شما بدتون بیاد، شاید هر کسی. من نظرم من شاید خوشم بیاد، شما شاید بدتون بیاد. این اولین قضیه. دومین قضیه، خواهشاً از افرادی که آقای نادر تلفن از ایران داریم بودن، اگه اجازه بدین تمام میکنم یه کوچولو. خواهشاً از افرادی که باعث بنیانگذاری حکومت جمهوری اسلامی بودن نکوهش نکنیم.
فقط همین. بله ممنونتون مرسی، میشم. خیلی ممنون، خدا نگهدار. میریم شیراز. آقای نوید افکاری از شیراز روی خط هستید، بفرمایید. درود بر شما، وقتتون بخیر، خسته نباشید. خیلی ممنون. من خواهش میکنم اجازه بدید که خیلی سریع برم روی همون مطلبی که شما الان امشب عنوان کردید. اول یه تشکر کنم بابت این مطلبی که به اصطلاح شما عنوان برنامه‌تون هست. صدای بنده رو که دارید؟ بله بله. من صدای تلویزیون رو قطع کردم که بتونم راحت‌تر صحبت کنم. هم از شما تشکر، هم از خانم، خصوصا خانم دکتر، اون توضیحات اولیه‌ای که دادن در رابطه با همین سوال امشب شما بسیار جالب، بسیار عالی بود. و میخوام به حمایت آقای نوید افکاری که همین شاید 2 تا تلفن قبل از من ایشون صحبت کردن از قزوین، این رو خدمتتون عرض کنم که تصور من از گویش ایشون این بود که ایشون خواستن که خانم دکتر عنایت بفرمایند اون چیزی که به اصطلاح اون مطلبی که شاهزاده فرمایش دادن در رابطه با به اصطلاح اون چیز به اصطلاح اون رهبری گذار، این رو برای مردم یه مقداری محسوس‌تر عنوان کنن. ایشون نظرشون این بود، نه اینکه خودشون هم به اصطلاح حالا اشکال دیگه که تو افکار هر کدوم ممکنه برداشت کرده باشه. فکر می‌کنم که ایشون نظرش این بود که خانم دکتر لطف کنن این مطلب جناب نوید افکاری شما گفتین سوژه، ببخشید قطعتون میکنم، من فکر کنم درباره همین این، برای اینکه ما خانم دکتر رو آوردیم که درباره این دورانی که جنگ شروع شده، این تضادها و احساساتمون صحبت بکنیم. من فکر کنم ترس هامون، نگرانی ها، من فکر کنم شما بس من فقط اینو پس بگم که نسبت به این احساسات هم من هیچ احساس بدی ندارم، اصلا احساس بدی پیدا نکردم. بله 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 بله. هیچ احساس بدی ندارم. بنا به همایشاتی که خانم دکتر دادند، من فکر میکنم هر قصد جسارت ندارم. خواهش کنم سوء تعبیر، سوء برداشتی نشود لطفا. هر کسی با کوچکترین اندیشه سالمی اگر بخواد این مطلب رو به اصطلاح میتونه خیلی راحت تجزیه و تحلیل رو درک بکنه. نه، من هیچ به اصطلاح فکر بدی ندارم نسبت به این قضیه و احساس بدی هم ندارم. بسیار میهن پرست و میهن دوستم هستم. به میهنم هم احترام میذارم و اینها رو هم تو همون جنگ 8 ساله‌ای که باز هم اون هم مثل این جنگ به ما تحمیل شد، من این رو شخصا خودم رو اثبات کردم. ولی الان نه، بسیارم خرسندم چون محیطی برای ما فراهم می شود که اگر بتوانیم همونطور که عرض کردم خدمتتون با کوچکترین اندیشه سالمی می شود این رو تجزیه تحلیل کرد که درکش کنیم که این داره یک محیطی رو برای ما ایجاد می کند که ما بتونیم به اون هدف اصلی خودمون که آزادی و نجات از دست این بسیار حکومت واقعا واپسگرا از این فرصت بتونیم استفاده کنیم. وقتتون رو بیشتر نگیرم. بازم تشکر میکنم. مرسی، خیلی ممنون. هم از خانم دکتر متشکرم. متشکرم از شما. شبتون خوش. مرسی. خانم دکتر، این خیلی خیلی خوشحالن از این شرایطی که الان به وجود اومده، ولی مثلا یه احساس گناهی هم دارن از اینکه انقدر خوشحالن. الان هم 2 تا از هموطنانم گفتن اصلا هیچ حس ترس و نگرانی و هیچی هم نداشتن. این احساس گناه چیه که وقتی آدم اینقدر خوشحاله که مثلا طبیعیه نیست؟ ببینید اصولاً 3 تا حس هست که میتوانه اندیشیدن ما رو و به قول اینجا clear thinking، شفافیت ذهنی ما رو مخدوش کنه. این 3 تا حس عبارت است از ترس، شرم و حس گناه. در موقعیت‌های حساس مثل این چیزی که الان گفتیم، ما متاسفانه هر 3 تای این احساسات رو یک جا میتونیم تجربه کنیم. ترس به دلیل اینکه به خصوص اونایی که در داخل ایران هستن، ترس از حکومتی که میاد اینا رو شناسایی میکنه یا بیرون اگه برن نمیدونم میگن تلفن‌هاشون رو چک میکنه، گشت مراقبت گذاشته و غیره. این ترس که اینجا هست. بعد وقتی در اثر این ترس اون چیزی رو که حس میکنن وظیفه‌شون انجام بدن،
انجام نمیدن به خاطر این ترس، مثل مشارکت در مبارزات مخالفتی، مثل یاری رسوندن به اونهایی که گرفتارن و همه این حرفا، اینجا میاد شرم تجربه میکنه. خب وقتی در اثر این شرم و ترس تبدیل به یه موجود پسیو یا فعل پذیر یا قشر خاکستری میشه، اون وقت احساس گناه میکنه، به دلیل اینکه تو ذهن خودش حس میکنه که اگر منم یه کاری میکردم شاید خسارت کمتر بود، اگر من یه کاری میکردم شاید هدف زودتر حاصل میشد. بنابراین این احساسات برای این دوران طبیعیه، حتی برای ما. من کسانی که منو بسیار دوست دارن به من میگفتن تو این مدت اصلا برام انقدر ایمیل اومده، انقدر فیدبک دادن، تو در روانشناسی یه جایگاه بسیار منزه و مورد احترام داری، لطفاً در این دوران یک کلمه حرف سیاسی نزن. خب این توصیه و پیشنهاد کسانیه که منو دوست دارن، برای من دلسوزی دارن. ولی که از یک طرف دیگه من پاسخم به خیلی ها این بود، گفتم به قول آقای طالقانی، آیت الله طالقانی، در وقتی که آقای خمینی آقای مهندس بازرگان رو کاندید کرده بود برای نخست وزیری، آقای طالقانی که خودش هم مذهبی بود گفته بود که به آقای بازرگان که تو با این سید نمیتونی کار کنی، اون موجودی لجوج و یک دنده و به اصطلاح کله شقه و تو در میان جبهه ملی، در میان جوانان، در میان ملی مذهبی ها موقعیت بسیار خوبی داری، اینو خرج این سید نکن. و مهندس بازرگان در پاسخ گفته بوده من این جنت مکانی رو اگر خرج ملت نکنم در سر بزنگاه به چه دردم میخوره؟ به درد تو گور میخوره؟ یعنی این که شما یک زمانی نخواهید آبروی حیثیت خودتون رو، اعتبار خودتون رو و وزن اجتماعیتون رو خرج هدفی که به نظرتون میرسه برای میهن مفیده، اگه خرج اون نکنی به چه درد میخوره؟ میدونم مصلحت اندیشانه است، عافیت اندیشانه است، ولی میدونم عاقلانه است، ولی عاشقانه نیست. من هر وقت که یه گفتگویی میکنم راجع به این مباحث، بیشتر از همیشه برای من پیام‌های مستهجن و آزاردهنده میذارن که اتفاقا وب منیجر من میگه دکتر به من اجازه بده من اینا رو حذف کنم. میگم نه، حذفشون نکن، بذار باشه، به دلیل اون کسی که این حرفو میزنه احساس نکنه که به من زخم کاری زد، بدونه که اون هم گفت دمش گرم. بریم پیش خانم مهسا از سوئد. خانم مهسا درود بر شما، روی خط هستید، اگر میشه به همین سوال ما پاسخ بدید. صدای منو دارید خانم مهسا؟ بله صداتون دارم. سلام، خسته نباشید. مرسی، خیلی ممنون. درباره همین احساساتتون در این دورانی که داریم سپری میکنیم، آیا شما هم دچار تضاد شدید، نشدید، نگران بودید، خوشحال بودید؟ به ما بگید. ببینید به نظر من یه ذره آدم باید کلاشو قاضی کنه. آره روز اول دوم سوم یه ذره آدم شوک شده، باید چی میگن احساساتشو کنار هم دیگه بذاره، ولی به نظر من جلوی ضرر هر موقع بگیری منفعته. من در حال حاضر هر چقدر فکر میکنم هیچ گونه تضادی تو خودم نمیبینم. یعنی واقعا دارم نگاه میکنم این همه سال به ما گفتن ما قدرت اول منطقه هستیم، کسی جرئت نمیکنه به ما چپ نگاه کنه، ولی میبینی که چقدر راحت همه چیز یه شبه رفت هوا. ولی حالا من اینو دارم میگم اگه شرایط کشور عادی بود اسرائیل حمله میکرد، بله شما حق داشتید بگید آره به وطنم تجاوز شده و فلان،
ولی داستان ما الان مثل همین مثالی که چندین نفر زدن، مثل کسیه که تو خونش زندانی شده، هر روز زجر میکشه، شکنجهش میکنن، بعد یکی اومده نجاتش بده، ما میگیم نه به ما تجاوز کرده. آقا چه تجاوزی؟ با تمام این تحریکایی که جمهوری اسلامی دائم میکنه، مردم اسرائیل رو میزنه، نمیدونم بیمارستان اینا رو زده، اینا میتونستن ایران رو با خاک یکسان کنن، ولی واقعا نکردن. واقعا به ما احترام گذاشتن. به اسرائیل به زبان فارسی به مردم داره صحبت میکنه، بهشون روحیه میده. یعنی واقعا یه ذره باید با خودمون کلامون رو قاضی کنیم به نظر من. این جمهوری اسلامی الان چندین هزار نفر رو در طول سالها کشته. دارمون زدن، تیربارون کردن، سنگسار کردن، شکنجه کردن، تجاوز کردن، کور کردن. یعنی واقعا من نمیدونم دیگه چی میخوایم ما از که واقعا فکر کنیم که نه اینا باید برن. بعدم در مورد آقای رضا پهلوی میخواستم بگم، من که خودم در متاسفانه زمان شاه زنده نبوده، یعنی به دنیا نیامده بودم، ولی از پدر بزرگم خدا بیامرز شنیدم که واقعا زمان شاه حداقل مردم دلشون خوش بود. حالا من میگم یه سریا مشکل دارن با این قضیه، میگن آقا ما سلطنتی نمیخوایم و فلان. اول از اینکه من میگم آقای رضا پهلوی بهترین گزینه هستش واسه این چه میگن دولت گذار یا حالا هر چی که اسمش میذارن برای اون موقع، یعنی هیچ آلترناتیو دیگه به نظر من اصلا نباید راجعش فکر بکنیم. بعد از اون هم حالا شما اگه کشورهایی نگاه کنیم مثل سوئد، مثل دانمارک، مثل هلند، کسایی هستن اینا شاهزاده دارن، نمیدونم شاه دارن، ملکه دارن و از این به عنوان یک حالت سمبل اون کشور استفاده میکنن و در کنارش هم حالا یه دولتی دارن، نخست وزیر دارن، نمیدونم رئیس جمهور دارن که این کشور رو جلو میبره. من میخوام بگم یه ذره آره خوبه، یه ذره شوک شدیم، یه ذره حالا باید فکر کنیم ببینیم حالا آره مردممون در خطر هستن اینا، ولی یه ذره به خودمون بیایم، از این فرصت استفاده بکنیم و روحیه‌مون رو بالا نگه داریم. تا آخر شب نمیشه بشین همینجوری برای خودمون هی روزه بخونیم، گریه کنیم وای سر ما چی اومد چی نیومد. بله کاملا درست. باید ببین کشور ژاپن رو نگاه کنید، بدون هیچ منبعی بعد از هیروشیما که کشورشون داغون شد خودشون رو ساختن. ما که کشورمون دیگه این همه منابع هم داره دیگه، یعنی اصلا نگران به نظر من نباشید. بله مرسی، خیلی ممنون خانم مهسا که با ما تماس گرفتید. خواهش میکنم، خسته نباشید. مرسی خانم دکتر. سوال آخر میخوام ازتون بپرسم که جمع‌بندی داشته باشیم درباره همین تضادها و احساسات و اینکه ما چجوری میتونیم اینا رو مدیریت بکنیم که خیلی اختلاف پیش نیاد بین دوستان، همکاران، فامیل، چون بالاخره این همین تضادایی که داریم میگیم باعث ایجاد تنش میشه. مثلا برای خود من اینجوری بودی که با خیلی‌ها جر و بحث کردم و همین رو بهشون، همین حرفی که به شما زدم، من فکر میکنم هر کسی هر کسی که ناخودآگاه میاد و یه جوری وای میسته که من احساس میکنم طرف جمهوری اسلامی داره میگیره، یهو جوشی میشم و فکر میکنم که پس طرف جمهوری اسلامی خائنه. یه سری همه اونام از اون ما میگن وطن فروش و نمیدونم چه میدونم، حالا خیلی الفاظ بد. وطن مال ما نیست که بفروشیمش. بله حالا من میخوام ببینم چجوری میشه اینو مدیریتش کرد که این اختلافا هم یه خورده حداقل کمتر بشه. من یکی از کارهایی که در طول عمر حرفه‌ایم کردم، چون من 43 ساله که روانشناسی کار میکنم، یکی از کارهایی که در طول عمر حرفه‌ایم کردم این بوده که پلی بین روانکاوی غرب و عرفان شرق زدم. بنابراین در پاسخ به این سوال شما، چون من اعتقاد دارم مثنوی و گفته‌های خردمدارانه مولوی که از قصه های خیلی عادی روزمره گرفته شده، توش حکمت‌های کهن و حکمت‌های ماندگار و جهان شمول وجود داره. مولانا به این سوال شما اینجوری جواب میده. در قصه فیل و مردان چشم بسته، یه فیلی وسط اتاق تاریک، مردانی هم هستن که چشمشون بسته است و میرن در این اتاق، یکی دستش به پای فیل میگیره، یکی دستش به دم فیل، یکی به گوش فیل، یکی به عاج فیل، یکی به خرطوم فیل و بعد از اینا میپرسن که فیل رو توصیف کن. هر کسی با تجربه‌ای که خودش داشته فیل رو توصیف میکنه و مولانا میگه علت این که اینا تعریفاشون
مکسر بود، علت اینکه تالیفاشون تکراری بود به دلیل تجربه‌ای بود که داشتن. بنابراین برای اینکه اینها فیل و واقعی و از همه جانب ببینن، باید در این اتاق نور فراوانی بود و چشمان اینها بسته نبود. حالا بستگی چشم ما با باورهایی که در ذهنمون همیشه هست. بنابراین این باورهای ما باعث میشن که ما این فیل رو همون قسمتیشو که میبینیم توصیف کنیم. و مولانا به این نتیجه میرسه که حقیقت در مشت هیچ کس به تنهایی نیست. میز گفتگو را باز کنید که هر کس از حقیقت خودش بگوید بدون اینکه مورد شماتت و تمسخر بقیه قرار بگیرد و سپس از این تکه هایی که به میان این میز آمد شما تصویر کاملتری از فیل داشته باشید. من مطمئنم همونطوری که گفتم کسانی که با من و شما مخالفن نه خائنن، نه وطن فروشن و نه کند ذهن هستن و نه عقب مانده هوشی هستن، اما زاویه دیدشون، تجربهشون دستشون به خرطوم فیل گرفته شده و میگه فیل یه لوله قزروفیه. حالا من و شما هی فریاد بزنیم که نه، یه شاخ آجه. مرسی، خیلی ممنون. مرسی از اینکه در برنامه ما حضور پیدا کردید.